با عرض سلام و درود گرم به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب خیلی ممنونم از نظرات و نکاتی که در رابطه با برنامه هفته پیش برامون فرستادین و نکات خوبی رو بیان کردین. متاسفانه آمار آرتروز در کشور ما اینقدر بالاست، البته در کشورهای دیگه هم، ولی متاسفانه در خانم ها این آمار بالاتره به خاطر مسائل پوکی استخوان و غیره که هست. و مسئله دیگه ای که خیلی حائز اهمیته مسئله اضافه وزن هست که خودش یکی از دلایل اصلی آرتروز میشه. توجه داشته باشین که زانو یکی از بزرگترین مفصل‌های بدنه و تمام وزن ما از روی زانو منتقل میشه میره به پایین روی زمین و هر چقدر وزن بدن بالاتر بره نهایتاً نیروی بیشتری به مفصل زانو وارد میشه. و یا کسانی که تمرین و ورزش های خیلی شدید میکنن، مثل به فرض کسایی که مارشال آرت یا ورزش های رزمی انجام میدن، چرخشی های خیلی شدید، اینجور مسائل خیلی آسیب زیادی به مفصل وارد میکنه. به طور مثال اینجور حرکت ها اگه دقت بکنیم خیلی نیرو به مفصل وارد میکنه و اون غضروف آسیب میبینه که در نهایت به جای میرسه که با روش های معمولی مثل کنسرواتیو تریتمنت، مثل فیزیوتراپی و غیره جوابگو نیست و همونجور که در برنامه پیش هم گفتم به اون گرید 3 میرسه یا سویر کندیشن میرسه و دیگه این سر استخون زانو، استخون ران و ساق که زانو رو تشکیل میدن اونقدر آسیب دیده که وقتی در ایکس ری هم که نگاه میکنید اینجا میبینید این نمونهشو، این فاصله بین این مفصل تقریبا از بین رفته، کم شده و نهایتاً به گرید 3 میرسه که احتیاج به جراحی داره. و از طرفی در بعضی از مواقع یک طرف این بیشتر از اون یکی شاید آسیب ببینه، غضروف‌های استخون و خود مینیسک. بعد می‌بینیم زانو به این ور یکم اومده کشیده خودشو، یا در یه سری کسایی که بر فرض مشکلات فرم پا دارن، بعضیا اونی دارن یا اکسنی والگوس واروس که برنامه‌شو داشتیم قبلا. خب وقتی این اینجوری باشه بر فرض، ببینید این فشار خیلی زیادی به طرف داخل میاره، میبینید که این داخل زانوست، این بیرونه. و یا کسایی که این حالت رو داشته باشن، فشار زیادی به طرف بیرون زانو بیاد، نهایتاً منجر میشه که این فشارها این غضروف این طرف رو از بین ببرن. پس فرم زانو خیلی حائز اهمیته که در کسایی که به اون مرحله حاد رسیدن، شدید رسیدن، دیگه فرم زانوشون هم اکثرا میبینی که فرق کرده و این فاصله از بین رفته و دیگه آماده جراحی هستن. منتها در بعضی از افراد به خاطر سلامت عمومی مثل فشار خون، بیماری قلبی یا قند و غیره نمیشه جراحی کرد و این عزیزان دیگه سخت‌ترین کار رو دارن. برای این افرادم ضمن این که اون تمرین‌های مرحله قبل رو باید انجام بدن که این مایچه ها رو لااقل قوی نگه دارن تا مشکلشون راحت‌تر پیش بره. در واقع مشکل آرتروز رو نمیشه خوب کرد دوستان، برای همون هم جراحی میشه در نهایت کار. ولی برنامه هفته قبلی هم در این مورد بود که شما چجوری مدیریت بکنید، نه اینکه خوب بکنید. مدیریت با خوب کردن فرق میکنه. شما میتونید یه درد برفرض 6 و 7 که در زانوتون دارین با اون تمرینات تکنیکا به 3 و 4 برسونید و ورزشایی که گفته شد و در همون حد تا سالها نگه دارید. این مدیریته. خوب شدن یعنی که اون درد از 6 و 7 برسه به 0 که معمولا برای آرتروز نمیشه، یه مقداری میمونه. ولی مهم اینه که شما چقدر درد داشته باشین، 6 و 7 کجا و 1 و 2 و 3 کجا، اینه که تفاوت خیلی زیادی داره. به هر حال به خاطر این مسائلی که گفتم، یا ورزش‌های سنگین یا وزن بالا یا مسائل فرم و پاستچر پا
کسایی هستن که متاسفانه این غضروف اونقدر آسیب میبینه که نیاز به جراحی دارن. خب برای جراحی هم دوستان اولا نگران نباشید، دوما انقدر تکنولوژی پیشرفت کرده و همکاران ارتوپد در این سالهای یکی دو دهه اخیر اینقدر آرتروز زانو جراحی کردن، توتال نی یا نی ریپلیسمنت، تعویض مفصل، که کار خیلی راحتی شده. اینقدر جراحی سخت و پیچیده‌ای نیست، هرچند باز مهارت دکترم خیلی حائز اهمیته. میان چی کار میکنن؟ میان این جلوی زانو رو باز میکنن، برفرض این حالت رو میبینی شما، دقیقا مایچه ها و تاندون میدن کنار. بعد این سر استخوان، البته قبلا اکس ری و ام آر آی اینا رو گرفتن، قشنگ مشخصات کامل رو دارن. بعد میان این سر استخوان برفرض اینجا که آسیب دیده اینجا رو اره میکنن. قشنگ من دیدم 2 دفعه جراحی تعویض مفصل رو از اتاق عمل موقع زمان دانشگاه، حدود 2 ساعتی زمان میبره و بیهوشی کامل هست که همیشه. و این سر استخوان بالا رو میبرن، سر استخوان پایینی رو هم بر مبنای مقدار آسیبی جا هست، مثلا 1 میل، یه جا 3 میل، یه جا 5 میل، یه جا نیم سانت شاید ببرن، بس که با مقدار آسیب داره. بعد میان یک زانوی مصنوعی، مفصل مصنوعی، یک حالت فرم همین داره، از اینجا سوراخ میکنن، میفرستن داخل این، یه میله میره داخل این استخون، یکی هم مثل همون شکل این یکی بالایی میذارن میفرستن داخل این. فرمای مختلفی هم داره، یا با سمنت، سیمان یا بدون سیمان، مدل مختلفی هست و این جنسشون هم خیلی چیز خوب و محکمی هست. و بعد میارن به هر حال اینا رو میذارن اون تو، بعد میارن این بخیه میزنن، مایچه ها رو میبندن و بیمار 2-3 روزی در بیمارستان معمولا میمونه و از اونجا به بعد دیگه بعد از جراحی وارد مرحله پست اپراتیو ریهاب پلان میشیم. خب ببینید بینندگان، به راحتی میتونم بگم همه اون زحمت و علم و تکنیکی که جراح میکشه یک طرف، اون پست اپراتیو ریهاب یک طرف. بعضی از افرادم اصلا شاید لازم نداشته باشن، میگم فیزیوتراپی را تقریبا اینقدر همه چی خوب پیش میره، ولی برای اینکه هیچ ریسکی شما نداشته باشین و هیچ چیزی رو میس نکنید، از دست ندین و به عوارض جانبی نرسین، بهتره که حتما فیزیوتراپی شما رو 1-2-3 جلسه ببینه. معمولا در بیمارستان ها همون روز اول یه همکار فیزیوتراپیست میاد بالا سر بیمار و یک معاینه اولیه میکنه، بعد توصیه لازم رو میکنه. یه چند روزی شما بایستی تقریبا استراحت بکنید که این بخیه ها خوب بشن و حالت عمومیتون خوب بشه، منتها بر مبنای پروتکل جراح. ببینید هر جراحی به خاطر تشخیصی که دادن، عکس‌ها و ام‌آر‌ها و غیره‌ای که گرفتن و نوع آسیب، برفرض این ور بیشتر بوده، این ور بیشتر بوده، یا در کنارش یک مشکل دیگه هم در مفصل بوده یا نبوده، یه پروتکلی را انتخاب کردن که بر مبنای اون جراحی میکنن و بر مبنای اونم ریهاب پلان انجام میشه. یه دکتر میگه از همین فردای جراحی پاشو وزن بنداز روش، یعنی وزن کامل رو شما میندازی روی زانوت و راه میری. یکی میگه نه 20% در هفته اول، یکی میگه تا 2 هفته 50% بنداز. به هر حال فرق نمیکنه برای پست اپراتیو ریهاب. مهم اون توصیه‌ای که همکاران پزشک میکنن و همکاران فیزیوتراپیست هم بر مبنای اون توصیه و پروتکلی که همکاران پزشک گفتن، شاید شما یک عصای دستون بدن یا واکری باشه در اون 2-3 روز اول، یا هیچی بهتون ندن، بگم پاشو برو خونت. به هر حال معمولا اون چند روز اول یکم همه با عصا و اینا هستن، منتها شرایط فرق میکنه بر مبنای حالت قدرت بدن یه نفر، سنش، بیماری های جانبی، دهها اون نکته دیگه هست که برای همون تو پزشکی ما هیچ وقت جنرالایز نمی کنیم، هیچ بیماری را نمیگیم همه یک مدلن.
هر بیماری تو پزشکی با بیمار دیگه فرق میکنه. اینه که برمیگرده به اون پروتکل ها و معاینه‌ای که به طور بالینی از بیمار انجام میشه. به هر حال بعد اینکه شما یه سری توصیه را دکتر بهتون کرد و یکی دو جلسه هم همکاران فیزیوتراپیست در بیمارستان شما رو دیدن، شما برمیگردی خونه و اون موقع است که دیگه این تکنیک ها و تمرینایی که بهتون میگم لازمتون میشه تا برگردیم به فعالیت های کامل و تمرین ها و ورزش ها و هر هدفی که داریم. اینجا اون ابجکتیو یا گولز های بیمار، اهداف بیمار برای ما حائز اهمیته. یکی میگه من میخوام برم تنیس بازی کنم، من دارم بیماری که جراحی مفصل ران کرده برفرض، رفته میگفت من میخوام تنیس بازی کنم. دارم بیماری که میگفت من میخوام بدوم، 50 ساله هم پیش میاد. دوستان گفتم فقط برای افراد مسن نیست، کسایی که به خاطر تمرین و ورزش‌های سنگین آرتروز در سن جوانی گرفتن، خب میخوان دوباره به فعالیت برگردن. به هر حال ده ها فاکتور هست که اونجاست که معاینه بالین خیلی حائز اهمیته، ولی من اینجا به طور عموم و کلی یه سری نکات براتون شما نشون میدم که امیدوارم بهترین بهره رو ببرید. برای تمرین ها دوستان از همون روز اول من این پروتکل رو برای شما پلن کردم، میریم جلو تا به 2 فعالیت های معمولی در حد توانتون برسید. خیلی خوب. پس اولین تمرینی که برای بعد از جراحی مفصل زانو انجام میدید اینه که این مایچه رو تنز میکنی، ریلکس میکنی. تنز دیس ماسل and ریلکس مونیکا. آفرین. با قدرت خوب سفت میکنید، شل میکنید. عالی. 2 تا 15 تا انجام میدین. اینها را بر مبنای توانتون روزی 2-3 دفعه هم میتونید انجام بدین. ببینید این مایچه را سفت میکنید، شل میکنید. این خیلی تمرین خوبیه و سیف هم هست. این تمرین را بر مبنای سیفتی و امنیت داشتن میریم جلو که مشکلی برای شما پیش نیاد. خیلی خوب. یکی بعدی در واقع اسلایدینگ اکسرسایز است که این پا را با روی پاشنه اینجوری میکشید و برمیگردید. اسلاید. و حالا اینجا یه نکته حائز اهمیته، چقدر اینو بکشین عقب. معمولا در اون چند روز اول تا همینقدر کافیه. شما بعد از جراحی مفصل زانو باید 2 تا هدف رو به دست بیارید. یکی دامنه حرکتیه، یکی قدرت و ثباته. این تمرین برای دامنه حرکتیه. در اون روز اولم ما روی دامنه حرکتی کار میکنیم، چرا که یکی باید فلکشن به دست بیاد که به فول فلکشن برسه، خم کردن، و یکی هم اکستنشن، یعنی این حرکت که مفصل به این ورم خم بشه. ببینید now push the knee to the floor. آفرین. بعد زانو را به پایین فشار میدین، شل کن، ریلکس، پوش، ریلکس. اینم برای دامنه اکستنشنتون خیلی خوبه که یه 10 تا انجام میدین، باز یکم استراحت میکنین، یه 10 تا دیگه انجام میدین. خیلی عالی. میشینید یه جایی که پاتون از زمین کنده شده باشه، در واقع پاتون نرسه به زمین. بعد آفرین، پا را خم میکنید و راست میکنید. منتها در اون اوایل شاید شما تا اینجا بیاد و بره، محدودیت داشته باشه. هیچ نگران نباشید دوستان. اون زخم و این بخیه ها و اینا خودشون یکی از موانع هستن که کم کم اینو بهتر میشه. و این هم اشاره بکنم در اون روز اول مراقبت از اون زخم و بخیه ها و اینا هم خودش یه نکته است که دکترتون میگه که آب نخوره برفرض چند روز اول، بپوشون موقع همون کردن و اینا، که اینا رو بهتون میگن و من وارد اون مراحل نمیشم دیگه. خب یه 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا اینو انجام میدین. بعد یکی بعدی پا رو بیار بالا، نگه دار. ببینید خیلی از این تمرینا شبیه همون قبل از جراحی هستن، منتها یه نکات خاصی داره، چرا که در زمان قبل از جراحی محدودیت زانو دارین. کافیه، مرسی، که درد داره، ولی الان یه سری مسائل دیگه است که یه سری محدودیت ایجاد میکنه در اول. و اگه شما این تمرین رو انجام ندین، خیلی‌ها مثلا 2 ماه گذشته
ولی هنوز زانوشون به اندازه کافی خم نمیشه. ما برای راه رفتن و فعالیت‌های روزانه 90 درجه مینیمم فلکشنیه که زاویه‌ای که لازم داریم و همچنین صاف شدن زانو اینه که اگه این تمرین رو انجام ندین متاسفانه دامن حرکتی به خوبی بیشتر نمیشه و همونجور محدود میمونه و بعد باعث میشه که مایچه‌ها کوتاه بشن و ضعیف بشن و مشکلات زیادی برای شما به وجود بیاره. خب پس یکی بالا میآوردیم پایین، یکی بعدی میاری بالا و نگه میداری. Hold on now مونیکا. اوکی. و میتونید حالا اینو نگه داری، این دفعه مچ پاتو خم و راست میکنی 2 تا 15 تا، در این حالی که این مایچه الان کار میکنه اینم فعاله. یکی بعدی این پا را میاریم بالا و میبریم پایین 2 تا 10 تا. الان این مایچه کار میکنه. گفتیم این مایچه کوادریسپس هم به زانو وصله هم به ران. وقتی که اینو انجام میدی از 2 طرف فعالیت داره مایچه ران و میبینید که منقبض میشه. اینو 2 تا 15 تا انجام میدین و در کنار اینا حالا شما راه رفتن رو دارید که در اون روزهای اول 5 دقیقه راه میریم، بعد میکنین 10 دقیقه، بعد 15 دقیقه. در منزل هم حتما یه مقدار پیاده روی دارین که اینا همه باعث میشه که این مایچه ها تقویت بشن. تمرین بعدی را این وارد حالا مرحله دوم در واقع شدیم، هفته دوم سوم بهتره بگم، که این پاها را آلترنیت میکنین، یکی میره بالا یکی میره پایین. بر مبنای دوستان دیگه من اونجا نیستم، شما بر مبنای تواناییتون و دردتون، ولی تمرین کاملا خوبیه میتونید انجام بدین. 2 تا 5 تا 2 تا 10 تا. و بعدی رو هم حالت قیچی میزنید برای مایچه بغل و داخل پاتون، خیلی خوبه. حالا بیا پایین مونیکا. خب now let's do squatting. حالا وارد مرحله آخر میشیم. در واقع شما این تمرین رو انجام دادین، دامن حرکتی بهتر شده و از نظر زمانی هم اگه بخوام بهتون بگم تقریبا هفته 4 و 5 هستین دیگه، یا احتمالاً عصا را کامل گذاشتین کنار و یا با یک عصا بعضی موقع ها استفاده میکنید که اگه همه چی خوب پیش رفته باشه شما الان تقریبا دامن حرکتیتون کامله، میتونین خم و راست بکنید و فعالیتاتون رو بدون هیچ مشکلی انجام بدیم. منتها حالا باید مایچه ها رو تقویت بکنیم که به قبل از زمانی که اصلا شما آرتروز گرفته بودیم برگردیم. برای اونم اولیش رو روی یه پا وای میستین همینجوری، منتها اولش دستتون رو بگیریم به یه جایی روی پایی که جراحی کردین وایستین. اینو از همون هفته اول هم میتونین انجام بدین، مشتاق به شرطی که امنیتتون رو مطمئن باشین که نمیافتین. خیلی خوب. یه نکته هم تانکیو اشاره بکنم اینجا، بعد از جراحی بینندگان قبلش هم درسته، ولی بعد از جراحی اون 1-2 هفته اول باید خیلی مواظب افتادن باشین. افتادن خیلی راحت پیش میاد بعد جراحی ها، یا عصا عادت ندارین یا با واکر عادت ندارین یا ثبات کافی اون زانوتون نداره، پاتون میخوره به لبه قالی دری، ببین سریع باعث افتادن میشه. بعد اسکوات انجام میدین، روی اینجا بشین و پاشو مونیکا روی صندلی میشینید و پا میشید. اولش اگه دردتون زیاد بود در مرحله اول برای نشستن و برخاستن میشینید، یه پاتون رو میذارین یکم جلو که وزن کمتری بیفته روی اون، بعد میشینید و پا میشید. این باعث میشه که نیروی کمتری به اون برسه. بعد کم کم now bring it together equally و حالا میشینید و پا میشید. اون چند جلسه اول که میخواین روی صندلی پاشینو بشینید و صندلی هم یکم بلندتر باشه بهتره در اون اوایل. بعد حالا بدون صندلی انجام میدین همون اسکواتو. آفرین. زیاد پایین نمیخواد برید و 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا انجام میدید. خیلی خوب. بعداً لانجینگ رو انجام میدین، دست رو میگذاریم به کمر، زانویی که درد میکنه ما الان جلو گذاشتیم بینندگان، اون یکی زانو نیستا، و میرید تا جایی که میتونید. منتها اگه لازم شد دست رو میگیریم به جایی. هیچ وقت افتادن رو فراموش نکنید بینندگان. خیلی خوب. یکی بعدی میشینید یه جایی و این زانوتون رو میگیرید قشنگ، یا حالت درازکش یا
حالت نشسته showing lying down position as well مونیکا. حالا این دامنه حرکتی را دیگه به کامل رسیده و شما تقریبا باید به خم کردن کامل برسید. اگه دردتون نمیذاشت اینجا بودم، باز شما انجام بدین کم کم تا به کامل برسه. یکی بعدی هم میاین میشینید، اینا رو خم میکنین به این ور. آفرین. حالا میرین جست خم این ور. حالا برین تاش توز میکنی. آفرین. که اینم باعث میشه این مایچه های پشت پا را کش بیارین. همزمان با اینا شما پیاده‌رویتون رو افزایش دادین و دیگه در مرحله آخر تقریبا روزی نیم ساعت 1 ساعت پیاده‌روی میکنید. میگیریم به یه جایی و به جلو خم میشین. آفرین. و همزمان دیگه شروع میکنید به یکم تندرو رفتن و حتی یکم نرمش‌های قوی‌تر رو حتی میتونید بپرین روش. هیچ نگران نباشید. منتها اگه این تمرین‌ها رو روی اصول خاصی بهتر کرده باشین و بیشتر کرده باشین. اینه که امیدوارم تانکیو مونیکا این تمرین‌ها رو جدی بگیرید. برای بعضی از افراد مشکلات اینقدر زیاد میشه که من دیدم یه خانم محترم ایرانی که بعد 4-5 ماه بعد جراحیشون، همین لندن هم بودن، برگشتن پیش من، زانوشون اینقدر هنوز ورم داشت. دوباره ما این تمرین رو از اول شروع کردیم و خوب شد زانویشون. و الان اگه مواظب نباشید بعد جراحی خیلی مشکلات میتونه بیاد پیش بیاد برای شما. زانو ورم میکنه، دامنه حرکتش از دست میده، قفل میشه همه چیز، مایچه پشت پا کوتاه میشن، اینا ضعیف میشن و اون موقع بهبودی به خوبی حاصل نمیشه. اینه که حتما یا 2-3 جلسه پیش همکار فیزیوتراپیست برید. اگه احتیاج نبود که اصلا خودتون این تمرین خونه انجام میدید. اگه هم دسترسی ندارین حتما این تمرین خونه انجام بدین تا مطمئن بشین که بهترین نتیجه رو گرفتین. خب اینم اشاره بکنم که دوچرخ سواری هم باز خوبه در این مرحله دوم به بعد، در واقع بعد از 3-4 هفته کم کم میتونید 2 دقیقه 3 دقیقه یا سایر دستگاه ورزشی هم براتون مناسبن. بر مبنای شرایطتون کم کم اینا رو بیشتر بکنید تا به بهترین نتیجه برسید. خب در اینجا به اتفاق خانم مونیکا و سایر همکاران پشت دوربین و ادیتور و کارگردان با شما عزیزان خداحافظی میکنم و تا برنامه بعد که در رابطه با مفصل ران خواهیم داشت، هم قبل از جراحی و هم بعد از جراحی ران، و شما را در اینجا به خدا میسپارم. روز شب خوش. خدا نگهدار.